سلام دوستای گلم، به کانال خودتون خوش آمدین. ما در این کانال قصد داریم با شنیدن سرگذشت‌های واقعی دوستانمان از زندگی آنها تجربه بیاموزیم. اگر شما هم به چنین سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مندین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید. سرگذشتی که امروز میخوام براتون تعریف کنم از طرف دوست عزیزمون الهام جون برامون فرستاده شده. الهام جون متولد سال 60 هستن. توی خانواده 6 نفره به دنیا آمدن و بزرگ شدن که یکی از برادراشون از خودشون بزرگتر و 2 تا از برادراشون کوچیکتر هستن. از وضع مالی خانواده اگر بخوام براتون بگم، خانواده وضعیت مالی متوسط رو به بالایی دارن. پدرم تو کار ملک بود که روز به روز با تلاش و فعالیت وضع مالیمون بهتر می شد. من خانواده خوبی داشتم. پدر و مادرم خیلی مهربون و دلسوز بودن و با من و برادرم رابطه خیلی خوبی داشتن. فقط تنها مشکل ما این بود که خانواده بسته‌ای داشتیم. برادرام خیلی مهربون و دلسوز بودن. ولی چون من تک دختر خانواده بودم، هم پدر و مادرم همین که 3 تا برادرم دائم مثل یه سرباز دنبالم بودن. حتی مادرم هم که هم جنس خودم بود، افکارش مثل پدر و برادران بود. یه زمانی میشد که سختگیری‌های مادرم بهم بیشتر از پدر و برادران بود. اوایل که مدرسه میرفتم تا پایان دوره ابتدایی خیلی کاری به کارم نداشتن. ولی سالی که ابتداییم تموم شد و سال اول راهنمایی بودم، برادرام برام سرویس گرفتن که منو ببره و برگردونه. البته الان بیشتر بچه‌ها سرویس دارن، ولی اون زمان ما خیلی مرسوم نبود که برای بچه‌هاشون سرویس بگیرن. ولی برادر بزرگترم برام سرویس گرفته بود و سرویسمونم یه ماشین مینی بوس بود که هر روز سر ساعت می اومد سر کوچمون دنبالم، که اونم برادرم حتی اجازه نمیداد که تا سر کوچه تنها برم و منتظر اومدن مینی بوس بمونم. با اینکه کار خودش طوری بود که باید زودتر از من میرفت سر کارش، ولی منتظر میمون تا زمان اومدن سرویس من بشه که خودش منو ببره سر کوچه و بعدم میایستاد تا مینی بوس بیاد که منو سوار کنه و ببره. از اون طرفم به برادر کوچیکترم سپرده بود موقع برگشتم بیاد سر کوچه منتظر بمونه تا سرویس منو برگردونه خونه و با هم برگردیم که تو این فاصله کسی منو حتی نگاه هم نکنه. وای از روزی که یه عروسی دعوت می شدیم. خب اون زمان ما کلن دخترها اصلا اهل آرایش نبودن، ولی همون که موهامو یکم مرتب می کردم و دلم می خواست یکم خوشگلتر بشم، اگر به مامانم می گفتم یکم موهامو بابلیس بپیچه، مامانم باید می رفت هم از پدرم هم از برادرم اجازه می گرفت. اونام به این شرط اجازه می دادن که رو سری موتوری سرم کنم که اصلاً روی موهام مشخص نباشه. حتی تأکید میکردن که زیر پیراهنم من باید شلوار بپوشم و روشم مانتو. خلاصه خیلی با همین موارد ریز اذیتم میکردن. برادر بزرگم اصلا مذهبی نبود، ولی اگر میخواستم تو خونه یه نوار گوش بدم اینقدر باید صداشو کم میکردم که خودم هم به سختی متوجه صداش میشدم. چون میگفت صداش از خونه بیرون میره و اگر که صداش از خونه بیرون بره و متوجه بشن که دختری تو خونه نوار گوش میده، روش حساب بد میکنن و دیگه نمیشه کنترلش کرد. یادمه سالی که کلاس 2 راهنمایی بودم، چون میدیدم دوستام جشن تولد میگیرن، خیلی دلم میخواست جشن تولد بگیرم. البته من اصلا حق نداشتم تو جشن تولد اونا شرکت کنم، ولی دوستام که میرفتن روز بعد می اومدن مدرسه و با هم دیگه در مورد این که چقدر بهشون خوش گذشته تعریف میکردن. حالا که من نمیتونم جایی برم، یه روز به مادرم گفتم حداقل برای خودم یه تولد بگیرین که دوستان بیان و منم ببینم تو تولداشون چه خبره. اون شب مادرم خودش با کلی استرس که انگار میخواد بره و چه حرف مهمی رو به پدر و برادران بگه، رفت و باهاشون صحبت کرد که اگر اجازه بدین این دختر هیچ وقت حالا هیچ کجا نرفته،
به خاطر همین دوستاشو مهمون کنه برای تولدش. دوستاش همه با هم مهمونی میرن، با هم کوه و تفریح میرن، ولی ما اجازه نمیدیم که این بره. حالا اگر اجازه بدین امسال دلش میخواد برای خودش یه تولد بگیره، یه کیکی بگیره و دوستاشو دعوت کنه. برادرم که داشت شامشو میخورد رفت کنار و به پدرم گفت دخترداری خیلی سخته، به نظر شما چیکار کنیم؟ آخه الان یه مش دختر جوون بیان و برن، سر و صدای نوار، نمیدونم والا. پدرم هم یکم رفت تو هم و گفت عیبی نداره، حالا ما که نمیذاریم این بره، بذار اونا بیان یه عکسی بگیرن، یه فیلمی بگیرن که اینم یادگاری براش بمونه و دلش خوش باشه. پس فردا میره خونه شوهر و اینا همه تو دلش میمونه. خلاصه با 1000 سلام و صلوات پدر و برادرام راضی شدن که جشن تولد برام بگیرن. منم که از این چیزا به خودم ندیده بودم دیگه اصلا انگار رو ابرا بودم، نمیفهمیدم چی کار میکنم و چی میگم. فقط اولین حرفی که به مادرم زدم گفتم مامان یه لباس قشنگ برام بدوزین که منم لباس خوشگل داشته باشم. روز بعد مادرم منو برد پیش خیاط که اون زمان پیرنای پرنسسی مورد پسند همسن و سالای من بود. یه رنگ آبیش رو دوختم و کلی به دوستام التماس کردم که من میدونم که باید تولد شماها می اومدم، ولی خب شماها میدونین که برادرم اجازه نمیدادن، ولی شما به من نگاه نکنین و جشن تولد من بیاین و مجلس منو گرم کنین. اونام قبول کردن که بیان. برادرم یه دوربین داشت که اونم گرفتم و رفتم یه حلقه فیلم 36 تایی انداختم توش. کیکم هم سفارش دادم و دیگه من اون روز خوشحال ترین بودم. برادرم هم فقط اصرار میکرد که نوار روشن نکنین یا اگرم روشن کردین صداشو خیلی کم کنین. روز جشن شد. یه سری از دوستام خودشونو، یه سری با مادراشون اومدن. کلی برام هدیه آوردن. اون روز خیلی بهمون خوش گذشت. یه روز به یاد ماندنی برام رقم خورد. بعدم شب شد و همه رفتن. منم سری رفتم لباسمو عوض کردم که برادرام نبینن. کادوهای دوستامم گذاشتم کنار خونه تا سر فرصت جمع و جورشون کنم. اینقدر من رو از همه چیز منع میکرد که همش احساس خفگی میکردم. دلم میخواست یه جوری از این خونه برم و آزاد بشم. من با خودم عهد کردم که حسابی بچسبم به دستم که دانشگاه قبول بشم. دانشگاه هم بزنم یه شهر دیگه که از دستشون راحت بشم. دیگه اینا نباشن که از هر کاریم ایراد بگیرن. برادرم کلن اخلاقش این مدلی بود. یعنی جوری نبود که فقط بخواد به من سخت بگیره. با خودش هم همینطور بود. مثلا یه دختری تو کوچمون بود که ما متوجه می شدیم که برادرم خیلی دوستش داره. از نگاهاش متوجه شده بودم. ولی چون چند باری دیده بود که موهاشو رنگ کرده و گاهی هم یکم به مژه‌هاش ریمل زده از دستش ناراحت بود. یه روز که مادرم باهاش صحبت کرد که بریم خواستگاریش، برادرم یه شرط گذاشت. به مادرم گفت میری باهاش تموم میکنی که اگر این کاراشو بذاره کنار و تو خیابون آرایش نکنه من پا جلو میذارم. مادرم هم که رفت باهاش صحبت کنه صحبت برادرم رو انتقال داده بود که اون دخترم ناراحت شده بود و گفته بود مگه من مجبورم که به عقیده کس دیگه ای زندگی کنم؟ من همینطوری که هستم همینطور میخوام زندگی کنم. تازه اگر ازدواج کنم شاید دلم بخواد موهامو رنگ و مش کنم. مادرم هم وقتی که اومد و به برادرم گفت، برادرم با اینکه خیلی دوستش داشت ولی بیخیالش شد و روی لج و لجبازی قبول نکرد. یه روز که مادرم دیده بود یه مدته که حسابی چسبیدم به درسم ازم پرسید چیه؟ چند وقت اینقدر سرت تو درس و کتابه؟ منم جریان رو بهش گفتم که میخوام دانشگاه قبول بشم و بزنم یه شهرستان دیگه که برم تو خوابگاه و راحت زندگی کنم. ولی مادرم میگفت خودتو انقدر اذیت نکن، تو اگه شهرستانم قبول بشی برادرت نمیذاره بری. منم میگفتم من اگر قبول بشم کسی نمیتونه جلومو بگیره.
من کاملا کلاسای کنکورم رو میرفتم و برادر کوچکترم همچنان مأمور بود که منو ببره و بیاره. زمانایی که تو مسیر میرفتیم تا به کلاسا برسیم یه پسری رو میدیدم که یه سازی دستش بود و انگاری میرفت کلاس موسیقی. یه روز که رفتم کلاس، وقتی که رسیدم دوستام گفتن امروز استاد نیومده و باید برگردیم خونه. من که برادرم هم گذاشته بود و رفته بود تا سر ساعت هر روز بیاد دنبالم، پیش خودم گفتم خب چیکار کنم؟ تقصیر من که نبود. حالا مجبورم برگردم خونه و بگم امروز کلاس نداشتیم. از اونجا که اومدم بیرون و برگردم خونه، پشت سرم حس کردم صدای قدم‌های آرومی میاد. برگشتم پشت سرم و نگاه کردم که دیدم صدای پای همون پسریه که من هر روز تو مسیر با ساز میبینمش. بهش سلام کردم که اونم جوابمو داد و گفت مدتیه که دلم میخواد باهات صحبت کنم، ولی هر بار میبینم که شما یه بادیگارد دارین و رفت و برگشت همراهتونه. منم گفتم بله، متاسفانه برادرام نمیذارن من تنهایی جایی برم و برگردم. خلاصه این ماجرا باعث شد که من با اون پسر آشنا شدیم. شماره تلفن خونش رو بهم داد و منم اون روز شمارم رو بهش دادم. از اون روز به بعد هر موقع کسی خونمون نبود بهش زنگ میزدم و باهاش صحبت میکردم. یه جورایی ما با هم صمیمی شده بودیم، ولی خیلی سخت میتونستم ببینمش. طوری شده بود که گهگاهی از کلاسای کنکورم میزدم و وقتی برادرم منو میرسوند و میرفت، منم میرفتم پیش محمد و با هم میرفتیم یه دوری میزدیم. یکم که از خودش و زندگیش برام گفت، دیدم که اونم حال و روز منو داره. اونم تک پسر بود که 5 تا خواهر داشت. خیلی هم روش حساس بودن و خانواده‌ای بودن برعکس خانواده ما، اهل بزن و برقص و مهمونی‌های مختلف. همین جور که داشت از خانواده‌اش میگفت من خیلی خوشم اومده بود. گفتم خوش به حالتون، چه خانواده شادی دارین. برعکس خانواده ما که همه افسرده حالن و یکم از خانوادم براش گفتم. من دیگه تا حالا که از خودش خیلی خوشم اومده بود، از این به بعد دیگه عاشق خانواده‌اش شده بودم که چه خانواده شادی داره. از مهمونی‌ها و عروسیاش برام تعریف میکرد. گهگاهی هم عکساشونو برام می آورد که معلوم بود چقدر بهشون خوش میگذره. اون روز بهش گفتم که چه تصمیمی دارم و چه تصمیمی گرفتم، ولی میدونم اگر برادرام و پدرم بفهمن اجازه نمیدن، ولی خب یه ریسکه که میخوام انجام بدم. اونم گفت بذار من میرم با پدر و مادرم صحبت میکنم که بیان خواستگاری. بعدم اون روز از هم جدا شدیم و من برگشتم خونه. 2-3 ساعتی که گذشت تلفن خونه زنگ زده شد و مادرم گوشی رو برداشت. مادر محمد بود. یکم که با هم صحبت کردن قرار گذاشتن که مادرم به پدر و برادرام بگه که برام خواستگار اومده. قرار شد به پدر و برادرام بگه که مادرش منو تو خیابون دیده و از من خوشش اومده و حالا میخوان بیان خواستگاری، که هیچ حرفی از آشنایی بین من و محمد زده نشه. بعدم با مادرم قرار گذاشت که روز بعد بیان خونمون. روز بعد که اومدن من دیدم که مادرش خیلی حرف نمیزنه و بیشتر پدرش صحبت میکنه. یه جورایی مادرش تو همه. بعدها فهمیدم مادرش یکی از اقوام خودش رو برای پسرش در نظر داشته، ولی پسرش منو انتخاب کرده. مادرشم یکم که باهاش مخالفت میکنه و میبینه فایده ای نداره، قبول میکنه و میگه باشه، هر طوری که خودت میخوایی. اگر این دختر رو میخوایی عیبی نداره، میریم همینو برات میگیریم. دفعه دوم که اومدن برای بقیه رسم و رسوم، مادرش گفت بیا ببینم عروس قشنگم، بیا ببینم پسر ما عاشق چه دختری شده و انتخابش کرده. البته مادرش مخصوصاً و با صدای بلندی حرف زد که دلش میخواست پدر و برادرام متوجه بشن. وقتی که این حرف زد برادرام هم حرفشو شنیدن و اون شب اوقاتشون حسابی تلخ شد. یه جورای دیگه تا آخر شب تو خودشون بودن. وقتی که اونا حرفاشونو زدن و رفتن، هنوز از در خونه دور نشده بودن که اون برادری که پشت سر من بود اومد تو اتاقم و گفت تو قبلا این پسر رو دیده بودی؟
میشناختیش؟ بعدم محکم یه سیلی خوابون بیخ گوشم. گفت من تو رو میبردم کلاس کنکور رو برمیگردوندم. تو که این پسر رو دیدی؟ از صداش برادر بزرگمم اومد تو اتاق و خلاصه داد و بیدادی بلند شد که پدرم اومد تو اتاق و گفت پسرا هیچ حرفی نزنین، فقط سری در این گند رو بذارین و هیچ حرفی نباید بزنین. فقط هر چی که گفتن قبول کنید و بگین باشه، که محال کسی تو محل یا تو مسیر کنکور اینا رو با هم ندیده باشه. آبرومون در خطره. حداقل اینجوری میگن اگر با هم بودن خانواده هاشون میدونستن و بعدم ازدواج کردن. پدر و برادرام اون شب طوری این قضیه حرف میزدن که هر کسی میشنید فکر میکرد که ما با هم چی کار کردیم و چه اتفاقی بینمون افتاده. هرچی هم که میگفتم بابا به خدا خبری نبوده، بین ما هیچ چیزی اتفاق نیفتاده. ما فقط 2-3 بار همدیگر رو دیدیم و 2-3 تا کلمه با هم حرف زدیم، ولی فایده‌ای نداشت. حتی با مادرم هم کلی دعوا کردن که تو این دختر رو پرروش کردی. وقتی که جشن تولد میگیری براش، خب معلومه این دختر از دست در میره و این شکلی میشه. وقتی که اجازه میدی هر روز تو خونه آهنگ بذاره و برقصه، معلومه این میشه. مادرم تفلک اون شب انقدر گریه کرد که من گفتم این پسر هر طوری که باشه من باهاش ازدواج میکنم که فقط از دست اینا راحت بشم. از طرفیم پدرم میگفت حتی اگر اینا مهریه‌ای هم برای دخترمون در نظر نگیرن عیبی نداره، فقط بدید که این دختر از این خونه بره. طوری شد که اونا اون شب رفتن که فکراشونو بکنن و مثلا ما فکرامونو بکنیم، ولی مادرم و پدرم تو کاری کردن که ما خودمون باهاشون تماس گرفتیم. مادرم طفلای روز بعد تماس گرفت با مادرش که حاج خانم یه فکری بکنین، کی میایین که برای دختر من بله برون بگیرین؟ اونا وقتی که دیدن ما خودمون زنگ زدیم و انگار یه جورایی عجلمون بیشتره، تاخچه بالا گذاشته بودن که اجازه بدین ما فکرامونو بکنیم. ما یه دونه پسر که بیشتر نداریم. مادرم هم رو راست همه چیزو براش تعریف کرده بود که این اوضاع منه. این پسرها و پدرشون ریختن سر من و دخترم که کلی اذیتمون کردن. خلاصه با اصرار محمد و با کلی منت مادرش اومد جلو و تو چشامون زل زد که چیکار کنیم؟ خب چاره‌ای نداریم. اینطوری یه ثوابم کردیم و تو و مادرت از دست اینا راحت میشید. خیلی خاطرات بدی دارم از اون روزا. یه بله برون خیلی معمولی که هممون تو اضطراب بودیم. مادرم حالش بد بود، خودم هم همینطور. پدرم اصلا نرفت یه تحقیق بکنه که ببینه محمد چه جور پسریه. نرفت از یکی بپرسه که این پسر چه کار است، اخلاقش چطوریه. فقط گفتن این پسر از بچگی علاقه زیادی به موسیقی داشته که ما هم گذاشتیمش کلاس. الانم مدتیه که ساز میزنه. بعد از اینم اگر بخواد میتونه شاگردم بگیره و از این راه درآمد داشته باشه. هر طوری بود ما ازدواج کردیم و بعد از ازدواجمون من که هیچ چاره ای نداشتم رفتم تو یکی از طبقات که نه تو یکی از نیم طبقه های مادر شوهرم. یه خونه قدیمی داشتن که 3-4 تا اتاق داشت و یه آشپزخونه کنار حیاط. یه حوض کوچیکی هم گوشه حیاطشون بود که نمای خونهشون هم سیمانی و قدیمی بود. طبقه بالا یه نیم طبقه داشتن که یه اتاق 10 متری بود و یه اتاق خیلی کوچیک‌تر که میشد جای انباری ازش استفاده کرد. تصمیم گرفتم که اون اتاقو به جای آشپزخونه ازش استفاده کنم. ولی وقتی که گفتم مادر شوهرم ناراحت شد و گفت نمیشه. اصلا روش حساب نکن. نمیشه لوله کشی کرد، نه اصلا جواب میده. بعدم آشپزخونه پایین که هست، شما بیا همونجا و با خودم همونجا آشپزی تو بکن. خلاصه چی بگم از شروع زندگیم. خواهراش که اصلا یه طوری به هم نگاه میکردن که نگاهاشون برام سنگین بود و مادرش هم همش ازم بخواکار بود. ولی خب من دیگه چون چاره ای نداشتم داشتم به سختی زندگی میکردم. اونم فقط هر روز کارش این بود که میرفت کلاس موسیقی و
کل خرج ما رو هم پدر شوهرم میداد. پدرش مرد مهربونی بود. تقریبا هر چی میخواستیم فراهم میکرد. ولی زندگیمون طوری که دلم میخواست و مثل همه تازه عروسا به دلخواهم باشه نبود. پدر شوهرم هرچی مواد غذایی برا خودشون میخرید یه مقدار کمترم برا ما میخرید. اونا رو چیده بودم کنار همون اتاق و هر روز باید هر چقدر مواد نیاز داشتم رو یا میخواستم باهاش غذا درست کنم داخل یه سینی بزرگ میذاشتم و میبردم پایین تو همون آشپزخونه مادر شوهرم که اجاق گاز و یخچال منم گوشش بود. هر روزم کلی بهم قول میزد که جامو چقدر تنگ کردی و تو نباید اجاق گاز می آوردی، ولی من دلم نمیخواست با اجاق گاز اونا غذا درست کنم. من حتی ماشین لباسشوییمم نتونستم وصل کنم که پدرم مجبور شد دوباره بره و یه ماشین کوچیک‌تر 2 قلو برام بخره. اونم گذاشتم کنار حیاط و لباسامو باهاش میشستم. اگر بخوام از خونه مادر شوهرم و زندگی سختم براتون بگم، این که مادر شوهرم خیلی رفت و آمد داشتن. مدام از شهرستان براشون مهمون میومد که منم باید از همون دقیقه اول میرفتم پایین کمکشون تا روزی که مهمونا برن. اگرم یه موقع یه رو دیرتر میرفتم همشون اخماشون رو تو هم میکردن که چرا دیر اومدی. حتی جرئت نداشتم یکم بالا بمونم و راحت باشم. کاری میکردن که شوهرم هم اخلاقش با هم عوض میشد و با هم دعوامون میشد. جرئت نداشتم هیچ حرفی بزنم. من تو خونه پدرم سختگیری داشتم از نظر حجاب و بسته بودن، ولی خیلی راحت تر از اینجا بودم. اون زمان من وظیفه نداشتم که غذا درست کنم، کار کنم. مادرم خودش تفلک همه کارا رو میکرد و من حاضر و آماده غذامو میخوردم. نه لباس میشستم و نه کاری به عهدم بود. هیچ کاری هم بلد نبودم انجام بدم. گهگاهی خواهر شوهرم مسخرم میکرد و یادم میداد با همه مشکلات زندگی چجوری کنار بیام. محمد همینطور کلاسای موسیقیشو میرفت تا تموم شد. یه سری کلاسا گذاشته بود و شاگرد گرفته بود. یه موقع میخواستن بیان طبقه بالا که آموزش بمونن که من مجبور میشدم برم طبقه مادر شوهرم و باید سختیاشو تحمل میکردم. یه موقع‌ها که دیگه طاقتم تموم میشد و اعصابم خورد میشد کلی از دستشون گریه میکردم و میگفتم این تقصیر خونوادمه که انقدر زود بدون هیچ تحقیقی قبول کردن که منو بدن به این پسر. انگار من چی کار کرده بودم که میخواستن 2 دستی منو بدن به پسری که اینقدر بی‌مسئولیت بود. محمد اصلا فکر پول و درآمد نبود. فقط فکر عشق خودش بود که آموزش بده و بازم بره و مراحل دیگر رو یاد بگیره. هر طوری بود یه مدت که گذشت دیگه زمزمه های خانواده‌شون بیشتر شد که ما بچه میخواییم. تو چرا بچه دار نمیشی؟ ولی من دلم نمیخواست به این زودی بچه دار بشم. دلم میخواست اول تکلیفم مشخص بشه بعد. به قول داده من که برام یه خونه جدا بگیرن، ولی خب اون خونه رو هم برام نگرفته بودن. با اینکه هیچ علاقه ای نداشتم، ولی خب خدا خواست و باردار شدم. چند ماهی گذشت و پسرم به دنیا اومد. دیگه کارای من چندین برابر شده بود. طوری شده بود که دیگه هیچ اختیاری از زندگیم نداشتم. حتی اگر یه موقع یه لکه شیری غذایی روی لباس پسرم میریخت و لک میشد به خدا میرسیدم. چون اگر می اومدن بالا و میدیدن قیامت به پا میکردن که چرا لک رو لباس بچه است، چرا پستونکش افتاده زمین، چرا بچه رو دیر عوض میکنی، چرا پوشک پاش میکنی، پای بچه عرقسوز میشه. حتی مادر شوهرم یه مدت خودش اومد و پسرم رو قنداق میکرد. از نظر اخلاق خانواده خوبی بودن، ولی خب نمیدونم چرا من اذیت میکردن و من خیلی باهاشون راحت نبودم. تو جشن‌ها و مهمونی‌ها خیلی راحت بودم. خواهر شوهرام خیلی راحت میپوشیدن و به خودشون اصلا سخت نمیگرفتن. ولی خب پدر و مادر من اصلا اهل دخالت نبودن و اینا خیلی دخالت میکردن. خیلی فضولی تو کار کسی میکردن. ولی اینا هر کدومشون یه اخلاقی داشتن. یه حرفی میزدن و دخالت میکردن. بچه‌ای رو که دکتر اجازه نداده بود تا 6 ماهش بشه
بهش غذا بدم، مادر شوهرم قشنگ نون تیلیت میکرد تو شیر و بهش میداد که بچم دل درد میگرفت. جرأت نداشتم ببرمش دکتر که اون موقع میگفت دوباره بچه رو دکتری کردی؟ والا ما چند تا بچه مثل دست گل بزرگ کردیم و از همون روزای اولم هرچی که خودمون میخوردیم یه انگشتم میزدیم توش و میدادیم دهن بچه و اونم معدش عادت میکرد. ولی تو بچه رو دکتری بار آوردی. به شوهرم هم که میگفت فکر منو درگیر این حرفای بیخود نکن. این مشکل زنونه است و به من ربطی نداره. من باید فکرم آزاد باشه که بتونم آموزش سازای دیگر رو ببینم. خودت یه جور باهاشون کنار بیا. اینا مگر حرفی میزنن؟ از روی یه دلسوزیه. من که دیگه واقعا بریده بودم، چند باری بعد از بچه دار شدنم رفتم پیش پدرم که من نمیتونم با اخلاق اینا کنار بیام و باهاشون زندگی کنم. البته چند باری قبل از بارداری من بهش گفته بودم، ولی پدرم میگفت اصلا حق نداری حرفی از جدایی یا قهر بزنی. اگر بفهمم یه موقع قهر کردی و اومدی، همون موقع برات آژانس میگیرم که برگردی. گفتم پس بیا باهاشون حرف بزن که قرار بود برام خونه بگیرن چی شد؟ اگر شما بیای بگی میترسن و یه فکری میکنن. ولی پدرم میگفت نه، اصلا حالا بیام حرف بزنم، از خونه بگم، اگر ناراحت بشن و بهشون بر بخوره و کار به جدایی بکشه چی؟ منم ناامید میشدم و دیگه حرفی نمیزدم. یه موقع ها با خدا درد و دل میکردم و گریه میکردم. انقدر شرایط زندگیم سخت شده بود که دیگه پسرم که راه افتاد و من مجبور بودم برم پایین غذا درست کنم و یه موقع ها چله تابستون بود و هوا گرم بود، میترسیدم گرما زده بشه و یه موقع هم که چله زمستون بود میترسیدم سرما بخوره. مجبور میشدم چند تا اسباب بازی بذارم کنارش و بهش بگم بشین اینجا با اسباب بازیات بازی کن تا من برم و برگردم. پسرم تا من از اتاق میرفتم بیرون پشت سرم میومد بیرون و شروع میکرد به گریه کردن که چرا تو رفتی؟ مادر شوهرمم تا صداشو میشنید فقط داد میزد الهام بیا بچه تو بگیر. الهام الان بچه از پله ها میفته، بدو، بچه هلاک شد. ولی خودش از جاش تکون نمیخورد که پاشه بچه رو بگیره. اینایی که براتون تعریف میکنم چند سالی بیشتر ازش نگذشته، ولی الان که دارم تعریف میکنم انگار زندگی 100 ساله پیشه. من با همه این دخالت ها کنار می اومدم و از طرفیم بیپولی محمد بیشتر آزارم میداد، چون واقعا درآمد شوهرم خیلی ناچیز بود و بیشترشم خرج خودش میکرد. مدام میرفت سازای مختلف میخرید، لباس میخرید، فیلم میخرید. خیلی راحت برای خودش خرج میکرد. راحت از پدرش پول میگرفت و خیالش راحت بود که پدرش خرجمونو میده. ولی من واقعا ناراحت بودم. یه تلفن داشتن که یه خطی بود که هر دومون استفاده میکردیم. هر موقع کسی به من کار داشت باید میرفتم پایین و پیش مادر شوهرم اینا جواب میدادم. یه روز که دیدم گهگاهی مادرم تلفن میکنه و دلم میخواد جلوی بقیه باهاش صحبت نکنم و اونا متوجه نشن، به مادر شوهرم گفتم میشه یه سیم بکشیم بالا که منم تا پایین نیام. ولی میگفت نه نمیشه، هر موقع کسی تلفن بهت بزنه خب من میام صدات میکنم. منم دیگه ناچار شدم و حرفی نزدم. گذشت تا اینکه پسرم 5-6 ساله شده بود. پدر شوهرم یه روز اومد و گفت میخوام اینجا رو بکوبم و دوباره بسازم، خیلی قدیمی شده. بهش گفتم آقا جون اگه میشه یکی از طبقاتشو بفروشین و یه پولی به ما بدین که ما بریم و یه خونه جدا بگیریم. اولش مخالفت کرد. وقتی که دید خیلی بهش اصرار میکنم گفت الان که نمیشه، حالا که پیش ماییم بذار ببینم چی میشه. بهش گفتم آقا جون الان که ما پیش شماییم محمد خیالش راحته و مسئولیت قبول نمیکنه، ولی اگه ما از شما جدا بشیم میره یه کاری پیدا میکنه و خرج خودمونو در میاره. پدر شوهرم هم با مخالفت‌های خواهر شوهر و مادر شوهرم قبول کرد یه طبقه از خونه رو بفروشه.
بعد از اینکه اون خونه ساخته شد یه طبقه‌ش رو فروخت. ولی خب آخرشم انقدر زیر پاش نشستن که نذاشتن کل اون مبلغ رو به ما بده. فقط نصف اون پول رو به ما داد که با اون پول ما نمیتونستیم یه خونه بخریم. فقط میتونستیم بریم یه جای کوچیک رو رهن کنیم. پدرم که متوجه شد که خیلی دارم به سختی زندگی میکنم و اگر این پول رو هم بگیرم صاحب خونه نمیشم، گفت عیبی نداره، من یه مقدار بهت میدم که بذاری رو پول پدر شوهرتو بری یه خونه کوچیک بخری. خلاصه مقداری پول پدرم و مقداری پول پدر شوهرم رو گذاشتیم روی هم و یه خونه کوچیک خریدیم. بعدم به شوهرم گفتم محمد حالا دیگه باید خودت بری و یه شغل و یه کار خوب پیدا کنی. ولی هرچی میگفتم فایده ای نداشت. هر بار میرفت یه مبلغی از پدرش میگرفت و به هم میداد. میگفت بیا این پول، تو مگه پول نمیخوای؟ بیا این پول، چی کار به من داری که کار منه یا کار پدرمه؟ من که دیدم هیچ مدل زیر بار نمیره، مجبور شدم که خودم برم و یه کاری پیدا کنم. بعدم هم رفتم و شروع به کار کردم. خودم میرفتم سر کار و تموم خرج خونه رو میدادم که اینم یکی دیگه از اشتباهم شده بود. اشتباهی بود که انجام دادم. من دیگه بی خیال محمد و کار و درآمدش شده بودم. ولی شوهرم داشت یکی رو تو خونه بار می آورد مثل خودش. تنبل، بی خیال، تنپرور و بی مسئولیت. پسرم و طوری عادت داده بود که حتی مشقاشم نمی نوشت و می گفت خسته میشم. دستم درد میگیره، کمرم درد میگیره. پدرشم میگفت ولش کن بچه رو، مشق به چه دردش میخوره؟ تو فکر میکنی تو این مدرسه ها چی یادشون میدن؟ بعدم میگفت بابا جون بلند شو، مامان تو ولش کن، پاشو نمیخواد اصلا بنویسی، پاشو بشین یه فیلم بذار تا با هم ببینیم. بعدم تا نصف شب فیلم میدیدن که بازم صبح که میخواستم خودم برم سر کار، هرچی پسرم رو صدا میکردم بیدار نمیشد. محمدم میگفت ولش کن، تو برو، من یه رو به دیگه صداش میکنم. بعدم که من میرفتم، بعد از ظهری که برمیگشتم هر دوشون هنوز خواب بودن. وقتی هم که شاکی میشدم میگفت ولش کن، بچه خسته است. اگرم میرفت هیچی یاد نمیگرفت و فایده ای نداشت. هر موقع هم که میرفتم مدرسه، تمام مدیر و معلم ها از دستش شاکی بودن که چرا این همه غیبت داره، عقب افتاده. یه روز که بهش گفتم از مدرسه زنگ زدن و گفتن بیایید که چرا بچه‌تون اینقدر غیبت میکنه، گفت تو کار به این کارا نداشته باش، خودم میرم. روز بعدم رفته بود و گفته بود پسر من معدش مشکل داره و یه روزایی دل درد داره و نمیتونه بیاد. یه روزایی هم من دلم نمیخواد که بیاد. اون روزم با مدیر دعواشون شده بود و یه جورایی کلی برا هم دیگه شاخوشونه کشیده بودن. کلی برا پسرم بد شده بود. پسرم که دید همه جوره پدرش پشت و پناهشه، دیگه هفته‌ای 2-3 روز میرفت و 2-3 روز نمیرفت. پدرش هم که دید تو خونه حوصله‌اش سر میره، یه روز بردش بیرون و یه دستگاه بازی PS براش خرید. از وقتی که PS خریدن دیگه روزگارمون 100 برابر بدتر شده بود. از اون به بعد دائم پدر و پسر جلوی PS نشستن و بازی میکردن. پسرم همینطور و با همین اخلاق پدرش روز به روز بزرگ و بزرگتر شد. از من که حرف شنوی نداره و اگرم حرفی بزنم میگه به تو ربطی نداره و هرچی بابا بگه گوش میکنم. چون میبینه اونم براش خیلی راحت میگیره، فقط گوش به حرف باباش میده. الان پسرم یه نوجوان تنبل و بی‌عرضه‌ای شده که کپی پدرشه. یه جورایی کپی برابره است. تمام اخلاق و رفتارهای پدرشو داره. این پدر و پسر یه نون برا خونه نمیگیرم. خودم از صبح میرم سر کار تا عصر. وقتی هم که برمیگردم خسته و کوفته، تازه باید جلو را برم و تو صف نونوایی وایسم. بعدشم کلی برا خونه خرید کنم و برگردم. چون اگه بیام هیچ کدومشون پاشونو از خونه بیرون نمیذارن. الان پدر شوهر و مادر شوهرم سال هاست که فوت شدن و خواهر شوهرامم هر کدوم سر زندگی خودشونن. من موندم با یه پسر و یه شوهر بی‌مسئولیت. چند وقت پیش سر کار بودم که دیدم اصلا حالم خوب نیست.
وقتی که رفتم آزمایش دادم دیدم باردارم. وقتی که فهمیدم باردارم دنیا رو سرم خراب شد. وقتی دیدم این زندگی بیبند و بار رو آشفتم، اگر 10 تا بچه دیگم بیاد توش اونام به همین زندگی عادت میکنن و اوضاع اونام 100 پله خرابتر میشه، تصمیم گرفتم به کسی حرفی نزنم و رفتم غیر قانونی و با ریسک خیلی بالا بچه رو سخت کردم. میدونم کار بدی کردم و گناه بزرگی بود، ولی خدا میدونه که من هیچ راهی نداشتم. فکر میکنم شاید به گناهش میارزید. من باعث شدم یه موجود دیگه تو این زندگی نیاد و راستش الان که تصمیم گرفتم سرگذشتم رو با دوستان شما به اشتراک بذارم ازشون راهنمایی میخوام. اگر بتونن ممنون میشن که راهنمایی میکنن. مشکلم هم اینه که چند وقتیه یکی از دوستام مرتب به هم میگه تو الان داری وقت خودتو تو این زندگی حروم میکنی. مگه آدم چند بار به دنیا میاد و زندگی میکنه؟ تو باید سالها قبل این کار رو میکردی و جوانی و انرژیت رو روی این پدر و پسر نمیذاشتی و ولشون میکردی و میرفتی سراغ زندگی خودت. البته چند باری که به شوهرم گفتم خسته شدم و میخوام برم، هیچ حرفی نداره. فقط میگه اگه حق و حقوقی ازم نمیخوای همین الان پاشو برو. ولی من موندم چیکار کنم؟ از یه طرف میگم این همه سختی و تو این سالها تحمل کردم و این همه از زندگیم و سختیاشو از این جوانی گذشتم. واقعا دیگه زندگی برام سخت شده. دوستم میگه اون از جوونیت که با خانوادت تباه شد و اینم از حالا دیگه که از زندگیت هیچی نمیفهمی. نه زندگی داری و نه دلخوشی. اگر بتونید راهنماییم کنید، محبت زیادی در حقم کردید. الان من موندم سر دوراهی که بمونم و همینطوری ادامه بدم یا رهاشون کنم و برم برا خودم زندگی کنم. امیدوارم هیچ وقت هیچ کدوم از شما دوستان سر دوراهی زندگی نمونین. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به داستان‌ها و سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت سرگذشت جدیدی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. اگر هم شما دوست دارین سرگذشت و تجربه زندگیتون رو با بقیه دوستان به اشتراک بگذارین، لطفاً از زیر همین ویدیو با گذاشتن کامنت با ما در تماس باشین. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.